طرف انقدر گولاخ بود که فقط با یه چک یارو نقش زمین کرد. اومد چک دومو به دهن خونیمالی سوژه بنوازه که یارو از زیر کتش اون چیزی رو در آورد که هیچ شرخری دوست نداره ببینه. آره دادا، حبس کشیده ها میدونن، چیزی که هیچ تیزی حریفش نیست. یه هفتیره با چند تا گلوله سربی آماده شلیک. سلام میکنم به رفقای عزیز کارگاه اسمیت. خوب و خوش باشید. پرونده امروزمون برخلاف بیشتر پرونده‌های گذشته که عموما قدیمی بودن، سال 97 توی همین تهران اتفاق افتاده. باز هم یه نفر ناخواسته مرتکب قتل شده. تا شروع نکردیم من به دوستای تازه واردمون یه خوش آمد ویژه بگم و ازشون بخوام که مثل رفقای قدیمی کانال حتما لایک و سابسکرایب کنن و با زدن زنگوله ویدیوهای تازه ما رو از دست ندن. و اما پرونده امروز که شهریور سال 97 با پیدا شدن جسد یه مرد میان سال حوالی چیتگر شروع میشه. داستان از این قرار بود که چند تا کارگر که اول صبح شنبه داشتن با نیسان آبی نخاله‌های ساختمونی رو خالی می‌کردن، متوجه چند تا سگ میشن که مشغول دعوا بودن. یکی از کارگرا که از اونای دیگه جوان‌تر بود، واسه شیطنت یه سگ میندازه سمت سگا و یکم دنبالشون میکنه که با یه چیز ترسناک روبرو میشه. یه جسد نیم خورده و متورم. 15 دقیقه بعد پلیس از نزدیکترین پاسگاه خودشون رو میرسونن و درخواست اعزام آمبولانس و یه تیم جنایی از آگاهی میکنن. تشخیص اولیه این بود که جنازه متعلق به مردی بین 45 تا 50 سال سنه که با بریدگی در ناحیه گردن به قتل رسیده. با توجه به حجم زیاد خون خشکیده روی لباس هم مشخص بود علت فوت قطع شاهرگ و خونریزی شدید بوده که البته بعداً این تشخیص پلیس توسط پزشکی قانونی هم تایید میشه و زمان احتمالی مرگ بین 36 تا 48 ساعت قبل تخمین زده میشه، یعنی صبح تا غروب پنجشنبه. از روی رد لکه‌های خون متوجه میشن درگیری و قتل کنار ساختمان متروکه اتفاق افتاده و بعد جسد به محل کشف انتقال داده شده. مامورا با پیدا کردن یک کیف نزدیکی محل جنایت میتونن هویت جسد رو هم تعیین کنن و حالا بازپرس پرونده میدونه جسد متعلق به یه مرد 48 ساله است به نام منصور. توی کیف چرم قهوه‌ای مقتول که انگار از چشم قاتل یا قاتلین دور مونده بود، موبایل و گواهینامه رانندگی و یه دسته کلید و یه کیف پول و چند عکس پرسنلی پیدا میشه. پلیس از روی کد ملی میتونه اطلاعات کاملی در مورد منصور پیدا کنه. اون 2 تا ازدواج و طلاق ثبت شده داشت که آخرین جداییش مربوط به 9 سال قبل بود و هیچ فرزندی هم نداشت. پلیس به بازماندگان منصور خبر میده و توی صحبت با اونا دنبال رد پای کسی با انگیزه قتل میگرده. خانواده منصور چیز زیادی ازش نمیدونستن چون سالها بود که با خانواده‌اش قطع ارتباط کرده بود. خواهر برادرش هم اون آدم پنهانکاری میدونستن که کسی سر از کارش در نمی آورد. این وسط چیزی که شوهر خواهر منصور میگه کار پلیس یکم سخت میکنه. این آقا میگه منصور سالها مجرد زندگی میکرد و با زنهای زیادی رابطه داشت. شغل ثابتی هم نداشت. داماد معتقد بود منصور از راههای مشروع پول در نمی آورد و با سبک زندگی ناسالمی که داشت احتمالاً با آدمایی در ارتباط بوده که انگیزه‌های مالی و ناموسی داشتن برای از بین بردنش. بازپرس پرونده در ادامه تحقیقات متوجه پیامک‌های نسبتاً زیاد زنی به منصور میشه. خب این خانم امروز مهمون کارگاه اسمیته و قراره که گره از معماهای بیشمار این پرونده باز کنه. اول یکم با فائزه آشنا بشیم. ازدواج که نکرده بودین؟ نه، به اونجا نرسید. خودت نخواستی یا منصور نخواست؟ منصور. البته من فرزین صداش می‌زدم. از روز اول خودشو فرزی معرفی کرده بود. با اینکه 17 سال ازم بزرگتر بود ولی خیلی شیطون و سر حال بود. میتونم بگم قشنگترین ماهای زندگیمو باهاش گذروندم. رابطتون چقدر طول کشید؟ حدود 1 سال و 4 ماه با هم تو ارتباط بودیم. 7 ماه بعدش هم که اون اتفاق افتاد. تعریف میکنی که چجوری با هم آشنا شدین؟ من اون موقع مربی رانندگی بودم. یه روز عصر آخرین شاگردمو که جلوی آموزشگاه پیاده کردم، با عجله نشستم تو ماشین که 200 متر جلوتر یه سانتافه از پشت کوبید بهم. زدم کنار. طرفم پیاده شد. منم کفری اومدم طرفو بگیرم به باد فوش که چشم افتاد به یه مرد خوش تیپ میان سال. جوری محو موهای جوگندمی شدم که بعدم بهم گفت 3 بار صدات زدم متوجه نشدی. یه نگاهی به ماشین کرد و شماره موبایلشو داد و گفت اگه ممکنه شماره‌تون رو داشته باشم. ماشین چیز خاصیش نشده. من الان باید برم به یه قرار مهم برسم اگه اشکال نداشته باشه. فردا همدیگه رو می‌بینیم. بعد ماشین رو با همدیگه میبریم میدیم صافکار. فرداش هم رفتیم دنبال کارهای ماشین دیگه. بله. همون شب به همه شاگردان پیام دادم و جلسه روز بعدم رو کنسل کردم. با آموزشگاه هم گفتم تصادف کردم نمیتونم بیام. بعد بدو رفتم کجا؟ رفتی یه صافکار آشنایی ماشین رو بهش نشون دادی؟ شما فکر کنی 1% رفته باشم.
نه بابا، رفتم آرایشگاه واسه رنگ و صافکاری خودم. برمیگردیم عقب تا یکم بیشتر از زندگی فائزه براتون بگم. فائزه تهران ازدواج کرده بود و به خاطر شغل شوهرش عسلویه زندگی میکرد و خیلی زودم بچه دار شده بود. انگار هرچی فائزه شاد و شیطون و برونگرا و بجوش بود، شوهرش مهندس بی‌عصاب و بد اخلاق درونگرا بود و از بس با کارگر جماعت سر و کله زده بود، کلا حرف زدنش مدل دعوا و تشر بود. زندگی کردن توی عسلویه، اونم با همچین شوهر نچسبی، اونی نبود که فائزه دوست داشت. بالاخره این دوتا با رضایت از هم جدا میشن و پسر 3 سالشون میمونه پیش پدرش چون اوضاع مالیش خیلی بهتر بود. مهندسی آپارتمان 60 متری توی خیابون نواب تهران داشت که به عنوان مهریه میزنه به اسم فائزه و یه مبلغی هم ماهیانه میریخته به حسابش. فائزه وقتی بعد از چند سال برمیگرده تهران، نمیتونه راحت کاری پیدا کنه، ولی از اونجایی که دست فرمون خیلی خوبی داشت، میره سراغ مربیگری رانندگی و یه پراید قسطی میخره و کارشو توی یه آموزشگاه شروع میکنه. مهندس بعد از جدایی خیلی سریع با دخترداییش ازدواج میکنه و دختردایی که اونم مهندس بوده فوری توی عسلویه مشغول به کار میشه. فائزه خیلی دلش میخواست که اونم سریع ازدواج موفق بکنه یا یکی پولدارتر و خوشتیپ‌تر از شوهر سابقش تا یکم از سرکوفتای خانواده کم کنه که مدام میگفتن دستی زندگی تو به باد دادی. خلاصه که چند باری هم شانسش رو امتحان میکنه ولی کیس دندونگیری نصیبش نمیشده تا اینکه سرکله منصور پیدا میشه که بعداً بهش میگه من اون روز عمدن زدم به ماشین چون خواستم شماره‌تو بگیرم. خدا عالمه که راست گفته یا نه، چون به زودی متوجه میشیم این آقا از بعد به تولد به شکل مادرزادی بدون روده راست به دنیا آمده بود. ما خیلی زود با هم جوش خوردیم، انگار سالها بود که همون میشناختیم. فکرشو بکنین من 29 ساله بودم و ایشون 46 سالش، ولی تمام غم و دلتنگی دوری بچه‌مو شست و برد با حضورش. هیچ وقت تو اون مدت مثلا به چیزی شک نکردی؟ به هر حال خیلی با هم وقت میگذروندین، به هر حال چه میدونم یه سوتی گافی چیزی. خیلی آدم حواس جمعی بود. از یه جایی به بعد متوجه شدم دلش نمیخواد برم خونش. واقعیتشو بخوام بگم اصلا نمیدونستم دقیقاً خونش کجاست. ما همیشه یا بیرون همدیگر رو میدیدیم یا توی سفر با هم بودیم یا تو خونه من. آخریه وسوسه شده بودم که خونه زندگی نیاورانش رو ببینم. بهم گفت بابام طبقه پایین زندگی میکنه و یه پرستار فضولم داره. فعلا صلاح نیست ببرمت اونجا. نمیخوام به خواهر برادرام گزارش بدم. یعنی وانمود میکرد مایه داره؟ تیپ و قیافه و استایل و سبک حرف زدنش و ماشین زیر پاش نگفته نشون میداد که خیلی پول داره. مثلا همون چند باری که رفتیم سفر، نگم از رفتارش که چه ریزکاریایی بلد بود. تیپ ساحلی جدا، تیپ کوه جدا، تیپ بازارگردیش جدا، همه برندا رو میشناخت. کلی از غذاها و شرابای کشورها رو میدونست. اونقدر ادا داشت که من همیشه زودتر از اون آماده میشدم، از بس که چیز میز به سر و صورت خودش میزد. اون ماجرا اصلی از کی شروع شد؟ روزگار خوش این رابطه خیلی زود تموم میشه و سکانس پایانی این فیلم عاشقانه ظهر اولین سالگرد آشنایی منصور و فائزه کلید میخوره. منصور فائزه رو میبره به یه رستوران شیک و به یه ناهار لاکچری با هم نوش جان میکنن و بعدش میبرتش سمت پونک. توی خیابون همیلا یه برج مسکونی 7 طبقه نشونش میده که تقریبا ساختش به آخر رسیده بود و داشتن ظریفکاریاشو انجام میدادن. منصور بعد از خوشوبش با کارگرا و چند تا مهندس و معرفی فائزه به عنوان همسر آینده‌اش به فائزه میگه اینم سورپرایز سالگرد آشناییمون. این بیلدینگ آخرین ساختمونیه که ساختم، البته مشارکتی. هم واحدش از جمله پنت هاوسش مال منه. کلی هم ناز و کرشمه میاد و دلبری میکنه که حالا تو کدومشو بیشتر دوست داری که کادو پیش تقدیم کنم. فائزه که تو عشق این آقا خودشو غرق میدید اشکش در میاد و خودشو میندازه تو بغل منصور و میگه همین نیتت کلی واسم ارزش داره. خلاصه از این مدل حرفا که آدما معمولا میگن و بعدش هم پشیمون میشن. خیلی پشیمونم، خیلی. البته تقصیر خودم بود. بدجوری وسوسه شدم با دیدن اون برج و واحداش. طمع کردم. تعریف میکنی برامون اینجا شو که مثلا چی شد؟ از اونجا که برگشتیم من رسوند خونه و گفت میره یه محضر آشنا که مدارک ملکو بده که فردا برای انتقال سند خیلی معطل نشی. الان متوجه شده به خاطر بدهی مالیاتی ممنوع المعامله. کلی هم ابراز شرمندگی کرد. خب من گفتم فدای سرت، این مشکلم بالاخره حل میشه دیگه. یکم صحبت کردیم و دلداریش دادم. یهو به فکرم افتاد بهش بگم بدهیت به دارایی چقدره. اگه کم و کسریات در حد فلان تومنه، من 25 تا سکه دارم. بیا ببر حسابتو با دارایی صاف کن. که به غیرتش برخورد و نیومد، درسته؟ نه بابا، کدوم غیرت. ساعت 9 اومد دم در خونه و سکه ها رو ازم گرفت و گفت پنت هاوس که مال توئه. اولین واحدی که بفروشم من 27 تا سکه بهت برمیگردونم. عشقم. ممنونم که تو این روزای سخت تنهام نذاشتی. خب بعدش ببین من مثل چشام بهش اعتماد داشتم. آخه قرار بود ازدواج کنیم. آخه تر از اونم این که میتونستم با قرض دادنم 25 تا سکه صاحب یه پنت هاوس تو بولوار همیلای پودک بشم. سکه ها رو دادی و منصور رفت حاجی مکه. آره
اولای مهر بود که سکه ها رو دادم بهش. از محضر که خبری نشد که نشد. دلی یه ماهی بازار فداد شم و دورت بگردم و خلاصه از این مدل زبون بازیاش گرم بود و براه. ولی از آبان شروع کرد به کمرنگ شدن و بهونه آوردن که بابا بد حاله، خواهرم از سوئد اومده، تلفنم سایلنت بود، دلم برای بچگیام تنگ شده و کفش هایم کو و چه کسی بود صدایم کرد و تا رسید به باید امشب بروم، باید امشب چمدانی که به اندازه 25 تا سکه فائزه حالو جا داره رو بردارم و به سمتی بروم. داری لاین عوض میکنی یا صبر کن تا فائزه بیاد تو لاین خودش من قضیه رو جمع کنم. بعد از یه مدت منصور شروع میکنه به کمرنگ شدن. اینجا بود که فائزه دیگه شک میکنه و خیلی از چیزایی که توی اون یه سال دیده بود مثل پازل کنار هم جور میشن و به خودش میاد که انگار با یه کلاهبردار طرفه. اینجا بود که شروع میکنه به پیام دادن. اولش خیلی محترمانه و مؤدبانه، بعدش خیلی تند و با گلایه، مرحله سوم با فحش و تهدید، تا اینکه دیگه از اوایل بهمن 96 کلا از طرف منصور بلاک میشه. حالا دیگه هم شکست عشقی خورده بود، هم ورشکسته مالی شده بود. از طرفی هیچ سند و مدرکی هم نداشت که سکه رو داده دست طرف. بهار سال 97 که تهران برجام پاره میکنه و قیمت دلار و طلا عجیب و غریب بالا میره، حسرت فائزه بیشتر میشه و میفته دنبال یه وکیل و تو همون مسیر وکیل پیدا کردن با یه پسری به اسم علی آشنا میشه که از خود 4-5 سالی کوچیک‌تر بود. فائزه که اوضاع رویش خیلی داغون بود با علی وارد رابطه میشه. این علی آقای آتشی مزاج و غیرتی از ماجرای سکه ها که با خبر میشه به فائزه میگه یکی رو میشناسه که 3 سوته کلاهبرداری میکنه تو گونی و تو ازش سفته نگیره ول کنه معامله نیست. کار منصور خانم میسپرم دستش، هزینه‌ش هم با خودم، تا نیارم کفش تو لیست نزنه ولش نمیکنم. فائزه که حسابی ناامید بود میگه من بعید میدونم اصلا پولی داشته باشه، ولی اگه همچین کسی رو میشناسی حداقل بفرستیه گوشمالی اساسی بهش بدن که با یکی دیگه این کار نکنه. علی با پسرخالش تماس میگیره تا یکی رو براش جور کنه. چند روز بعد پسرخاله تماس میگیره و میگه یه آدم کاربلد پیدا کردم ولی دستمزدش انقدره، یه رقم بالا. فائزه میگه علی جون من که ندارم، بیا از خیرش بگذریم. علی برای اینکه عشقش رو ثابت کنه یه پول قلمبه قرض میکنه و میریزه به حساب پسرخاله که 3 روز بعد برن طرفو پیدا کنن و گوشمالی اساسی بدن. روز موعود میرسه و 2 تا گولاخ کرجی یه جای تو چیتگر بغل یه ساختمون متروکه با آقا منصور قرار میذارن. حالا اینکه چطوری تونستن این آدم زبلو بکشونن اونجا خودش داستان عجیب و طولانی داره که تو زمان این برنامه جا نمیشه. خلاصه برادران شهرخر رأس ساعت 10 صبح میبینن که آقا منصور شیک و پیک عین دیپلمات‌ها به اسنپ میرسه سر قرار رو پیاده میشه و جوری وای میسته که انگار جلوی سازمان ملل متحد توی نیویورک وایساده. حالا جای دوربین رو عوض کنیم و از زاویه دید منصور ماجرا رو ببینیم که منتظر 2 تا مهندس شیک و تو کشیده است که یهو میبینه یه پژو آردی یشمی قرازه کنار ساختمون پارک میکنه و 2 تا جوون با شلوار بگی و خشتک تا زانو و تیشرت بلند با دستایی که عین دیوار مستراح بین راهی پر بوده از نوشته و عکس شماره پیاده میشن و میان طرفش. آقا منصور بهش میگه دوستان میشه یکم اونورتر پارک کنیم، من الان قرار کاری دارم اینجا. یکی از گولاها که موهای فرفری داشته بهش میگه حالا بز جامعه مهندسین برسم ما هم سایه کم میکنیم به وقتش، اگرم خیلی پکراتی شما برو کنار اون یکی ساختمون جلسه بذار. منصور که میبینه همچین بوی شر میاد سر به سرشون نمیذاره و گوش رو در میاره که زنگ بزنه به یکی از مهندسا که بگه یه لوکیشن جدید میفرسته برای قرارشون تا از اونجا بره که یهو متوجه میشه گوشی فرفریه زنگ میخوره. اینجا بود که منصور متوجه میشه داستان خفتگیریه. خلاصه که میگه چی از جون من میخواین و از طرف کی اومدین و از این جور حرفا. دوستان شهرخر اول واسه گوشمالی یه خورده چک و لگدیش میکنن که آقا منصور یه کلت ساچمه‌ای از زیر کتش میکشه بیرون و به پای مو فرفری شلیک میکنه که آه از نهادش در میاد و میافته رو زمین. رفیقش دست به تیزی میشه و حمله میکنه سمت منصور که آماده شلیک دوم بود. گولاخه میخواست 2 تا خط بندازه رو صورتش و کلت بادی رو ازش بگیره، اما ناغافل تیزی میخوره به گردن منصور و خون فواره میزنه بیرون و جوری جلوشون جون میده که به عمرشون ندیده بودن. صلات ظهر پنجشنبه بود و 2 تا شهرخر که حبس کشیده بودن و میدونستن با قپونی از سقف آگاهی آویزون شدن یعنی چی. تنها چیزی که به نظرشون میرسه این بود که سوار ماشین بشن و فلنگو ببندن، ولی قبلش اونی که سالم بود جنازه رو کشون میبره و میندازه لای نخاله‌های ساختمونی تا دیرتر پیدا بشه.
بعدش هم میاد زیر بغل رفیق ساچمه خوردهشو میگیره و سوار ماشین میشن و فرار. پلیس اولین کاری که کرد این بود که به خاطر پیامک‌های تهدیدآمیزی که من برای منصور فرستاده بودم اومدن سراغم. من کل ماجرا رو تعریف کردم و گفتم شما ببین آخرین پیام تهدید من کی بوده؟ اگه می‌خواستم کاری بکنم که همون موقع می‌کردم. این آقا منو بلاک کرده اصلا. بعد اون وقت ماجرای علی و آدمایی که علی اجیر کرده بودم گفتی به پلیس؟ ناره دیگه. علی پیگیر شده بود و پسر خالش گفته بود رفتن یارو رو خط خطی کردن و برگشتن. پلیس اول علی رو گرفت. بعدم رفتن سراغ پسر خالش و از طریق اون یه ماه بعد شرخرا رو توی ماکو پیدا کردن. می‌خواستن قاچاقی برن کردستان عراق تا آبا از آسیاب بیفته. سابقه دار بودن دیگه. تو دادگاه گفتن قصدشون گوشمالی منصور بوده. اگه بهشون شلیک نمی‌کرد می‌خواستن فقط 2 تا سفته بذارن جلوش امضا بگیرن و تموم. فائزه دیگه هیچ وقت رخ اون 25 تا سکه‌شو ندید. علی و پسر خالم 2-3 سال حبس گرفتن. آهان اینم بگم این وسط معلوم میشه پسر خاله قیمت اجیر کردن اون 2 تا گولاخا رو 2 برابر به علی گفته بود تا نصفشو بذاره جیب خودش. خودش تفلک علی قد کلاه قرمزی هم از پسر خاله داشتن شانس نداشت. فرفری حبس بلند مدت میگیره ولی قاتل بابت قتل غیر عمد به حبس ابد محکوم میشه. فائزه 2 سال ازدواج کرده و یه دختر 1 ساله داره. اگه دیدین حالش خوشه به خاطر روزگار شیرینیه که الان داره، خدا رو شکر. در مورد آقا منصور هم چی میشه گفت؟ بالاخره آه همه زنایی که فریبشون داده بود دامنشو گرفت و سرسلامت به منزل نبرد. خدا قوت و ممنونم که تا این لحظه منو همراهی کردین. اگه در مورد این پرونده نظری دارید حتما کامنت کنین و لایک و سابسکرایب هم که دیگه گفتن نداره. تا برنامه بعدی یه پرونده جنجالی دیگه به خدا میسپارمتون. خدا حافظ.